به نام خالق هستی 48 قانون قدرت. قانون 23. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً در صورت امکان ما رو لایک و کانال ما رو به دوستان خود معرفی کنید. نیروهای خود را متمرکز کنید. داوری نیروها و انرژیهای خود را با متمرکز نگه داشتن آنها در قوی ترین نقطه حفظ کنید. شما با یافتن یک معدن غنی و استخراج آن در عمق زیادتر چیز بیشتری به دست می آورید تا اینکه هر بار از یک معدن کم عمق به معدن دیگری بروید. هنگامی که به دنبال منابع قدرت برای ارتقاء خود هستید، یک حامی کلیدی را پیدا کنید. گاو چاقی که برای مدت طولانی به شما شیر می دهد. سرپیچی از قانون. در چین در اوایل قرن ششم قبل از میلاد پادشاهی وو جنگی را با استانهای شمالی همسایه پادشاهی میانه آغاز کرد. وو یک قدرت رو به رشد و در عین حال فاقد تاریخ و تمدن بزرگ پادشاهی میانه بود که برای قرنها مرکز فرهنگ چین بود. با شکست دادن پادشاهی میانه، پادشاه وو فوراً موقعیت خود را بالا برد. جنگ با هیاهوی بزرگ و چندین پیروزی آغاز شد، اما به زودی باتلاق شد. پیروزی در یک جبهه ارتش وو را در جبهه دیگر آسیب پذیر می کند. وزیر ارشد و مشاور پادشاه وو تزوهیسیو به او هشدار داد که ایالت وحشی یو در جنوب متوجه مشکلات پادشاهی وو شده است و طرح‌هایی برای حمله دارد. پادشاه فقط به چنین نگرانی‌هایی می‌خندید. یک پیروزی بزرگ دیگر و پادشاهی میانه بزرگ از آن او خواهد بود. در سال 490 وو تزوهیسیو پسرش را به مکان امن در پادشاهی چی فرستاد. با انجام این کار او سیگنالی را برای پادشاه فرستاد که جنگ را تایید نمی کند و معتقد است که جاه طلبی خودخواهانه پادشاه وو را به سمت نابودی سوق می دهد. پادشاه که احساس خیانت کرد، وزیرش را به عدم وفاداری متهم کرد و در حالت عصبانیت به او دستور داد که خود را بکشد. وو از پادشاه خود اطاعت کرد، اما قبل از اینکه چاقو را در سینه‌اش فرو برد فریاد زد: ای شاه، چشمانم رو در بیاور و اونها رو روی دروازه وو نصب کن تا من شاهد ورود پیروزمندانه یو باشم. همانطور که وو پیش بینی کرده بود، در عرض چند سال یک ارتش یو از زیر دروازه وو عبور کرد. هنگامی که بربرها کاخ را احاطه کردند، پادشاه آخرین سخنان وزیر خود را به یاد آورد و چشمان بی جسم مرده را احساس کرد که رسوایی او را تماشا می کند. پادشاه که نتوانست خجالت خود را تحمل کند، خود را کشت و صورت خود را پوشاند تا در جهان دیگر با نگاه سرزنش آمیز وزیر خود روبرو نشود. تفسیر: داستان وو پارادایم تمام امپراتوری هایی است که با تسلط بیش از حد نابود شده اند. مست از موقعیت، بیمار از جاه طلبی، چنین امپراتوری هایی به ابعاد وحشیانه گسترش می یابد و با ویرانگی کامل روبرو می شوند. این همان اتفاقی است که برای آتن باستان رخ داد که هوس جزیره دوردست سیسیل را داشت و در نهایت امپراتوری خود را از دست داد. رومیان مرزهای امپراتوری خود را گسترش دادند تا سرزمین‌های وسیعی را در بر گیرند. آنها با انجام این کار آسیب پذیری خود و احتمال تهاجم یک قبیله بربر دیگر را افزایش دادند. گسترش بیفایده آنها امپراتوریشان را به سمت فراموشی سوق داد. برای چینی ها سرنوشت پادشاهی وو به عنوان یک درس اساسی
عمل می کند که چه اتفاقی می افتد وقتی نیروهای خود را در چندین جبهه پراکنده می کنید و خطرات دور را به خاطر منافع فعلی از دست می دهید. سانتزو می گوید اگر در خطر نیستین مبارزه نکنین. این تقریباً یک قانون فیزیکی است. چیزی که بیش از اندازه متورم شده است ناگزیر فرو می ریزد. موفقیت از حس هدف و تناسب آن است. آنچه متمرکز و منسجم و متصل به گذشته خود می باشد دارای قدرت است. آنچه متلاشی و تقسیم و متسع شود می پوسد و به زمین می افتد. هرچه بزرگتر شود سخت‌تر می افتد. رعایت قانون. خانواده بانکی روچیلد در محله یهودی نشین فرانکفورت آلمان آغازی حقیرانه داشتند. قوانین سختگیرانه شهر باعث می شدند هم صحبت شدن یهودیان در خارج از محله کلیمی ها نیز ممکن باشد، اما یهودیان این امر را تبدیل به فضیلت کرده بودند. این امر آنها را متکی به خود و غیرتشان کرد تا فرهنگ خود را به هر قیمتی حفظ کنند. مایر آمیشل اولین نفر از روچیلدها که با قرض دادن پول ثروت جمع آوری کرد، در اواخر قرن 18 قدرتی را که از این نوع تمرکز و انسجام ناشی می شود به خوبی درک کرد. ابتدا مایر آشمیل با یک خانواده متحد شد. شاهزادگان قدرتمند تورن و تاکزیک. او به جای گسترش خدمات خود به دیگران خود را بانکدار اصلی این شاهزادگان کرد. ثانیاً او هیچ یک از کارهای خود را به افراد خارجی نسپرد و فقط از فرزندان و اقوام نزدیک خود استفاده کرد. هرچه خانواده یک پارچه تر و محکمتر باشد قدرت بیشتر می شود. به زودی 5 پسر مایر آمیشیل کسب و کار را اداره کردند و هنگامی که مایر در حال مرگ بود در سال 1812 از نام بردن وارث اصلی خودداری کرد. به جای آن همه پسرانش را برای ادامه سنت خانوادگی تشویق کرد تا آنها متحد بمانند و در برابر خطرات انتشار و نفوذ بیگانگان مقاومت کنند. هنگامی که پسران مایر تجارت خانوادگی را کنترل کردند، به این نتیجه رسید که کلید ثروت در مقیاس بزرگتر این است که به جای وابستگی به یک کشور یا شاهزاده جایگاهی در امور مالی اروپا برای خود دست و پا کند. از 5 برابر ناتان قبلا در لندن مغازه باز کرده بود. در سال 1813 تامز به پاریس نقل مکان کرد. آمیشل در فرانکفورت ماند. سالومون خود را در وین مستقر کرد و کارل کوچکترین پسر به نام ناپل رفت. با پوشش هر حوزه آنها توانستند بر بازارهای مالی اروپا تسلط یابند. البته این شبکه گسترده روچیلدها را در معرض خطری قرار داد که پدرشان به آنها هشدار داده بود: انتشار، تفرقه و اختلاف. آنها از این خطر اجتناب و خود را به عنوان قدرتمندترین نیرو در امور مالی و سیاسی اروپا تثبیت کردند و بار دیگر با توسل به استراتژی حذف بیگانگان از محله یهودی نشین و متمرکز کردن نیروها خود را به عنوان قدرتمندترین نیروی مالی و سیاسی اروپا معرفی نمودند. روچیلدها سریع‌ترین سیستم پیک را در اروپا ایجاد کردند که به آنها امکان میداد قبل از همه رقبای خود اخبار رویدادها را دریافت کنند. آنها انحصار مجازی اطلاعات را در اختیار داشتند و ارتباطات داخلی و متن آنها به زبان فرانکفورت و با رمزی نوشته شده بود که فقط برادران می توانستند آن را رمزگشایی کنند. دزدیدن این اطلاعات فایده‌ای نداشت و هیچ کس نمی توانست آنها را بفهمد. یکی از سرمایه‌دارانی که تلاش کرده بود به این قبیله نفوذ کند اعتراف کرد حتی پیشروترین بانکداران هم نمی تونن راه خود را از طریق پیچ و خم روچیلد
پیدا کنم. جیمز روچیلد در سال 1824 تصمیم گرفت که در زمان ازدواج کند. این امر برای روچیلدها مشکل ایجاد کرد، زیرا به معنای ادغام یک فرد خارجی در قبیله روچیلد بود، فردی که می توانست به اسرار آن خیانت کند. بنابراین جیمز تصمیم به ازدواج در خانواده گرفت و دختر برادرش سالومون را انتخاب کرد. برادران به وجد آمده بودند. این راه حل عالی برای مشکلات ازدواج آنها بود. انتخاب جیمز اکنون تبدیل به سیاست خانواده شد. 2 سال بعد ناتان دخترش را به عقد پسر سالمون درآورد. در سالهای بعد 5 برادر 18 مسابقه را بین فرزندان خود ترتیب دادند که 16 مورد از آنها بین پسرعموهای اول قرار داد بود. برادر سالمون گفت ما مانند مکانیسم یک ساعت هستیم. هر بخش ضروریه، مانند یک ساعت. هر بخش از تجارت هماهنگ با یکدیگر حرکت می کند و کارهای درونی برای جهانی که فقط میدید نامرئی بود، در حالی که سایر خانواده های ثروتمند و قدرتمند در نیمه اول پرآشوب قرن 19 دچار رکود غیرقابل جبرانی شدند. روچیلدهای تنومند نه تنها توانستند ثروت بی سابقه خود را حفظ کنند، آن را نیز گسترش دادند. تفسیر: روچیلدها در دوران عجیبی به دنیا آمدند. آنها از مکانی آمدند که در طول قرنها تغییر نکرده بود، اما در عصری زندگی می‌کردند که انقلاب صنعتی فرانسه و مجموعه بی‌پایان از تحولات را به وجود آورد. روچیلدها گذشته را زنده نگه داشتند، در برابر الگوهای پراکندگی دوران خود مقاومت کردند و به همین دلیل نماد قانون تمرکز هستند. هیچ کس بهتر از جیمز روچیلد، پسری که خود را در پاریس تثبیت کرد، این موضوع را نمیتوان نشان دهد. جیمز در زمان حیات خود شاهد شکست ناپلئون، احیای سلطنت بوربن و بورژوای اورلان، بازگشت به یک جمهوری و سرانجام به تخت نشستن ناپلئون سوم بود. در طول این همه آشفتگی، سبک‌ها و مدهای فرانسوی با سرعتی بی‌امان تغییر کردند. جیمز بدون اینکه یادگاری از گذشته به نظر برسد، خانواده‌اش را طوری اداره کرد که گویی محله یهودی نشین در آنها زندگی می‌کند. او انسجام و قدرت درونی قبیله خود را زنده نگه داشت. تنها از طریق چنین لنگر انداختن در گذشته، خانواده توانسته بود میان چنین هرج و مرجی رشد کند. تمرکز اساس قدرت، ثروت و ثبات روچیلدها بود. بهترین استراتژی همیشه قوی بودن است. اول به طور کلی و سپس در نقطه تعیین کننده. هیچ قانون استراتژی بالاتر و ساده تر از متمرکز نگه داشتن نیروها وجود ندارد. به طور خلاصه، اولین اصل این است با بیشترین تمرکز عمل کنید. نکات کلیدی در قدرت: جهان گرفتار اختلافات روزافزونی در داخل کشورها، گروه‌های سیاسی، خانواده‌ها و حتی بین افراد است. همه ما در حالت حواس پرتی و پراکندگی کامل هستیم و به سختی می‌توانیم ذهن خود را در یک جهت نگه داریم، قبل از اینکه به هزاران سمت دیگر کشیده شویم. سطح تعارض دنیای مدرن بالاتر از همیشه است و ما آن را در زندگی خود درونی کرده ایم. راه حل: نوعی عقب نشینی در درون خود به گذشته به اشکال متمرکزتر فکر و عمل است. همانطور که شوپنهاور نوشته است، عقل یک قدر شدت، نه وسعت. ناپلئون ارزش تمرکز نیروها را در ضعیفترین نقطه دشمن می‌دانست. راز موفقیت او در میدان جنگ بود، اما اراده و ذهن او به همان اندازه از این تصور الگو برداری شده بودند. تمرکز کامل روی هدف و استفاده از این ویژگی در برابر افرادی که تمرکز کمتری دارند یا در حالت حواس پرتی هستند. چنین تیری هر بار نشانه خود را پیدا و بر دشمن غلبه می کند.
کازانووا موفقیت خود را در زندگی به توانایی خود در تمرکز روی یک هدف واحد و فشار آن را تا زمانی که به نتیجه رسید نسبت داد. این توانایی او در تصمیم کامل خود به زنانی که می‌خواست او را به شدت اغوا کرد. هفته‌ها یا ماه‌هایی که یکی از این زنان در مدار او زندگی می‌کرد. به هیچ کس دیگری فکر نمی کرد. هنگامی که او در سرنخهای خائنانه قصر دوج در ونیز زندانی شد، زندانی که هیچ کس از آن فرار نکرده بود، روز به روز ذهن خود را روی هدف واحد یعنی فرار متمرکز کرد. ماها حفاری بیهوده او را دلسرد نکرد. او اصرار و سرانجام فرار کرد. بعداً نوشت: همیشه معتقد بودم که وقتی کاری به ذهن مردی خطور میکنه باید طوری برنامه ریزی کنه که با وجود هر مشکلی بتونه در اون موفق بشه. اون مرد وزیر اعظم یا پاپ خواهد شد. بر یک هدف یا کار واحد متمرکز شوید و آن را تسلیم خود کنید. در دنیای قدرت دائما به کمک افراد دیگر نیاز خواهید داشت. معمولا افرادی که از شما قدرتمندتر هستند احمق از هر فردی به فرد دیگر میچرخد و معتقد است که با پخش شدن خود زنده میماند. با این حال این نتیجه قانون تمرکز است که با چسباندن خود به یک منبع قدرت واحد و مناسب انرژی زیادی ذخیره می شود و قدرت بیشتری به دست می آید. دانشمند نیکولا تسلا با این باور که به نوعی استقلال خود را حفظ کرده است و مجبور نیست به یک استاد خدمت کند خود را خراب کرد. حتی او جی پی مورگان را رد کرد که به او قراردادی غنی پیشنهاد داد. در پایان استقلال تسلا به این معنی بود که او نمیتوانست به هیچ حامی تکیه کند، اما همیشه مجبور بود تا 10 نفر از آنها را برانگیزد. همه نقاشان و نویسندگان بزرگ رنسانس با این مشکل دست و پنجه نرم کردند، ولی نه بیشتر از نویسنده قرن 16 پیتر آندریو. او در طول زندگی خود از اینکه مجبور بود این شاهزاده و آن شاهزاده را راضی کند از ذلت رنج برد. سرانجام به اندازه کافی سیر شده بود و تصمیم گرفت توجه چارلز پنجم را جلب کند و به امپراتور قول خدمات قدرتمند خود را داد. در نهایت او آزادی ناشی از دلبستگی به یک منبع قدرت را کشف کرد. میکلانژ این آزادی را با پاپ ژولیوس دوم و گالیله با مدیچی ها یافت. در پایان پشتیبان از وفاداری شما قدردانی می کند و به خدمات شما وابسته می شود. در دراز مدت ارباب به برده خدمت می کنند. سرانجام خود قدرت همیشه در اشکال متمرکز وجود دارد. در هر سازمانی برای گروه کوچکی اجتناب ناپذیر است که رشته ها را در دست بگیرند و اغلب آنهایی را که عنوان دارند شامل نمی شود. در بازی قدرت فقط احمق بدون اینکه هدفش را ثابت کند می پرد. شما باید بفهمید که چه کسی عملیات را کنترل می کند و چه کسی کارگردان واقعی پشت صحنه است. همانطور که ریشلیو در آغاز صعود خود به صدر صحنه سیاسی فرانسه در اوایل قرن 17 دریافت، این شاه لویی 13 نبود که تصمیم می گرفت، بلکه مادر پادشاه بود و به این ترتیب او خود را به او چسباند و در صفوف درباریان حرکت کرد تا به اوج برسد. کافی است یک بار به پول برسید. این گونه ثروت و قدرت شما برای یک عمر تضمین می شود. تصویر: پیکان، شما نمی توانید با یک تیر به 2 هدف ضربه بزنید. اگر افکارتان منحرف شوند، دلتان برای دشمن تنگ شده است. ذهن و تیر باید یکی شوند. تنها با چنین تمرکز قدرت ذهنی و جسمی، تیر شما به هدف اصابت و قلب را سوراخ می کند. قدرت شدت را بیشتر از وسعت
ارج نهید. کمال در کیفیت است نه کمیت. وسعت به تنهایی هرگز بالاتر از حد متوسط نیست و این بدبختی مردانی است که دارای علایق عمومی گسترده هستند، در حالی که دوست دارند در همه کاری متخصص باشند، در هیچ کدام سررشته‌ای ندارند. شدت بر برجستگی می‌بخشد و در امور متعالی به قهرمان می‌رسد. تغییر رویکرد در تمرکز و لحظاتی که پراکندگی حرکت تاکتیکی مناسبی است، خطراتی وجود دارند. مائو و کمونیست ها با ناسیونالیست ها برای کنترل چین جنگیدند، در چندین جبهه جنگی طولانی انجام دادند و از خرابکاری و کمین به عنوان سلاح اصلی خود استفاده کردند. پراکندگی اغلب برای طرف ضعیفتر مناسب است. در واقع این یک اصل حیاتی در جنگ چریکی است. هنگام مبارزه با یک ارتش قوی‌تر، تمرکز نیروها شما را تبدیل به هدفی آسان‌تر می‌کند و بهتر است در مناظر غوطه‌ور شوید و در دشمن خود را با گریزان بودن حضور خود ناامید کنید. گره زدن خود به منبع قدرت یک خطر عمده دارد. اگر آن شخص بمیرد، آنجا را ترک کند یا تنزل رتبه داشته باشد، شما رنج میبرید. این همان اتفاقی است که برای سزار بورجیا افتاد که قدرت خود را از پدرش پاپ الکساندر ششم گرفته بود. این پاپ بود که ارتش سزار را برای جنگ به نام او داد. هنگامی که او به طور ناگهانی مرد سزار هم مرده بود، او در طول سالها دشمنان بسیار زیادی پیدا کرده و اکنون بدون حمایت پدرش بود. در مواردی که ممکن است به محافظت نیاز داشته باشید، اغلب عاقلانه است که خود را در اطراف چندین منبع قدرت در هم ببینید. چنین حرکتی به خصوص در دوره‌های آشوب و تغییرات خشونت‌آمیز یا زمانی که دشمنان شما زیاد هستند، محتاطانه خواهید بود. هرچه به حامیان و اربابان بیشتری خدمت کنید، در صورت سقوط یکی از آنها از قدرت خطر کمتری خواهید داشت. چنین پراکندگی این امکان را به شما می دهد که یکی در مقابل دیگری بازی کنند. حتی اگر روی منبع واحد قدرت تمرکز کنید، باز هم باید احتیاط نمایید و برای روزی که ارباب یا حامی شما دیگر برای کمک به شما نیست آماده باشید. در نهایت هدفمند بودن بیش از حد می تواند شما را تبدیل به کسالت غیرقابل تحمیلی کند، به خصوص در هنر. پائولو نقاش دوره رنسانس چنان شیفته پریسکوتیو بود که نقاشی‌هایش بیروح و ساختگی به نظر می‌رسیدند، در حالی که لئوناردو داوینچی به همه چیز از جمله معماری، نقاشی، جنگ، مجسمه سازی، مکانیک علاقه‌مند بود. انتشار منبع قدرت او بود، اما چنین نبوغی نادر و بقیه بهتر است در سمت شدت اشتباه کنیم. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.